از جشن‌هایی که در ایران باستان مرسوم بوده و به یادگار مانده، هیچ یک به طول و تفصیل نوروز نیست. نوروز را جشنی کوچک، چهارشنبه سوری به پیشواز می آید و جشنی دیگر، 13 به در بدرقه می کند و نماد آن پهن کردن سفره 7 سین است. همین شد که ما هم خانه را که مفصل و مقبول تکاندیم از گرد و غبار یک ساله و رخت و لباس نو به تن کردیم، گفتیم ترمه سرمه‌دوزی شده به دست متبرک خانم والده را که قاب گرفتیم تا نپوسد پهن کنیم، اجالتا این بهار هم عصای دستمان باشد برای سفره 7 سین. بعد بهار اگر عمرمان به دنیا بود می‌دهیم دوباره قاب فرنگی بگیرند و شیشه بیاندازند و میخ کنند به دیوار که شاهد اصالت خانواده باشد پیش چشم میهمان غریبه و فرنگی. محض خاطر جمعی. بعد از آن آینه و شمعدان نقره کوب و تنگ بلور را گذاشتیم کنار سوزنی. به انضمام قرآن درباری و حافظ اجدادی و سکه عباسی و سمنوی یخی، خوشه گندم و شاخه سنبل و ماهی گلی، سیب سرخ سوا کرده و سنجد آردی، کله سیر و سرکه پیر و سماق ناب تبریز و یک پیاله سبوس، نارنج و کاسه آب، شیرینی و آجیل و تخم مرغ رنگی و خرفه سبز تابدار. منت تمام کردیم به سفره‌داری بهار، بلکه بیاید و قدم سر چشم ما بگذارد و به سر شود این زمستان بد اخم بی پیر. دعای تحویل سال هزار هزار آرزوست، هزار هزار تمنا به ساحت حضرت دوست، بلکه نظری کند و احوالمان نیکو شود. نوروزتان مدام، الهی که روزگار نو روزگار صحت تن باشد و سلامت جان. نوروزتان مدام، الهی که روزگار نو روزگار صحت تن باشد و سلامت جان. سفره‌ها پربرکت، مملکت امن و امان، خانه و زندگی و صحن و سراتان آباد، چشم بد از همه دور، رحمت اهل قبور. شبتان نورانی، خوشی خنده نوروزیتان طولانی، پدر و مادر، همشیره و برادر، اولاد و همسر سالم. عزت ملک سلیمانی ایران و کانادا دائم. دلتان